عرضی کنم خدمتتون با جلسه 12 از آزمون محاسبات درس استاتیک در خدمتتون هستم. در این جلسه قرار در مورد بردارها و انواع بردار با هم صحبت کنیم، بشناسیم، ببینیم بردار آزاد چیه، بردار لغزان چیه، بردار فیکس چیه. بردارها رو با هم بشناسیم و تعریفش رو یاد بگیریم تا بتونیم توی جلسات آتی که میریم سراغ برآیند بردارها بتونیم ازشون استفاده کنیم. خب قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع بکنم ازتون خواهشمندم که اگر ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا میکنید کانال رو حتما سابسکرایب بفرمایید و ویدیوها رو لایک کنید و اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این روند و ضبط این آموزش ها باشید. خب به سراغ پاورپوینتمون برای دوره آموزش استاتیک جلسه 12 بردار و انواع آن. خب ببینید سه نوع بردار تعریفیم: بردار آزاد، بردار لغزان و بردار بسته. بردار آزاد رو که همون فری هم بهش میگن تو انگلیسی و بردار لغزان رو بهش میگن ترانسمیسیبل، به این شکل نوشته میشه، نقیهش رو پایین می‌نویسم ترانسمیسیبل، و بردار بسته رو بهش میگن باند یا فیکس. بردار آزاد برداریه که یک راستا و جهت و مقداری داره که شما میتونید این رو توی صفحه به هر جایی که دلتون میخواد انتقال بدید با همون راستا و بردار و راستا و مقدار و جهت و یه خط اثر منحصر به فردی نداره. این خط اثر رو میتونید هر جایی ببرید و فقط باید این راستا و جهت و مقدار رو حفظ کنید. اما بردار ترانسمیسیبل وقتی که یک برداری به این شکل داریم یک خط اثر مشخصی داره که شما نمیتونید این رو تو فضا جا به جا کنید به جز اینکه توی این راستا حرکت کنید. اما بردارهای بسته برداریه که شما به هیچ عنوانی نمیتونید این رو، یک نقطه اثر مشخص داره و امکان این رو نداره که هیچ گونه جابجایی داشته باشه. خب حالا اگه بخوایم با هم یک تعریفی داشته باشیم، میگیم برداری که بتوان آن را بدون تغییر اثر و خاصیت به هر نقطه از فضا انتقال داد. یعنی خط اثرش تغییری نمیکنه، خاصیتش هم تغییر نمیکنه. به چه شرطی؟ به شرطی که راستا، مقدار و جهتش ثابت بمونه. حالا میگیم دو تا بردار آزاد، در مورد بردار آزاد صحبت کنیم، در صورتی که موازی، هم جهت و دارای مقدار یکسان باشن مساوی اند و بهشون چی میگیم؟ میگیم بردارهای همسنگ. خب برداری که بتوان آن را داریم در مورد حالا بردارهای ترانسمیسیبل یا بردارهای لغزان صحبت کنیم. برداری که بتوان آن را به هر نقطه در همان راستا، یعنی در راستای خط اثرش، انتقال داد بدون آنکه اثرش تغییر کند به شرطی که جهت خود را حفظ کند. خب دو بردار لغزانی که یه راستا دارن، یه جهت دارن و یه مقدار دارن مساوی هم و بهشون میگیم بردارهای هم ارز. اما باندها هیچ تعریف خاصی ندارن. برداریه که نقطه اثر آن فقط یک نقطه باشد و با هر گونه تغییری در راستا و نقطه اثرش ویژگی‌ها و خاصیت‌های اولیه‌اش رو از دست میده. پس هیچ حرکتی نمیتونه داشته باشه، نه در این راستا، نه میتونه مثل بردار آزاد باشه، هیچ حرکتی نمیتونه داشته باشه.
ببینید پس یه خدمت یه بار دیگه بگم. بردار آزاد برداری بود که خط اثر منحصر به فردی رو نداشت. میشد اگر راستا و جهت و مقدارش رو تغییر ندیم تو هر مکانی این رو انتقال بدیم. بردار لغزان برداری بود که خط اثر منحصر به فرد داشت. میتونستیم جاش رو تغییر بدیم به شرطی که راستای اون توی خط اثرش به هم نمیخورد و جهتش رو حفظ کرد. دیگه هر جایی فضا نبود، توی راستا و جهت خودش باید تغییر میکرد. بردار بسته اصلا قابلیت هیچ گونه تغییری رو نداره. خب حالا بردارها توی دو حالت میان. یا حالت سه‌بعدیه که بردار ما 3 تا مؤلفه پیدا میکنه. AX، AY و AZ که با آی و جی و کا که حالا بهتون میگیم چیه نشون میده. این میشه برداری که تو فضای سه‌بعدیه. ولی بردار تو فضای 2 بعدی فقط 2 مؤلفه داره. حالا مثلا با بی نشون بدم، بی ایکس آی و بی وای جی. خب این موارد رو در مورد بردارها باید بهتون میگفتم. این 3 نوع بردار رو باید شما میشناختید. این رو تمرین کنید. سوالی نکته بود پایین این ویدیو بر من کامنت بذارید تا جلسه بعدی که ادامه مبحث بردارها رو با هم پی بگیریم. امیدوارم موفق باشید. خدا نگهدار.